سلام. تصور کنید توی خونتون نشستید، چند نفر مسلح خیلی وحشیانه یهو در رو باز میکنن میان تو. چه احساسی بهتون دست میده؟ امروز میخوایم بریم سراغ باندی که دقیقاً همین کارو با قساوت تمام در منطقه پونک و سردار جنگل انجام میدادن. کسایی که به خودشون میگفتن باند وحشت. این اولین قسمت از رد پست. خودتو معرفی میکنی؟ مجید حاتمی هستم. سجاد حاتمی هستم. امیررضا خبادی. من 32 سالم. 26 سالم. 20 سالم. 21 سالم. چقدر درس خوندی؟ من تا دیپلم درس خوندم. من کاردانیم و خودروهای تجاری گرفتم. برای چی اینجایی؟ سرقت مسلحانه کردیم. که سرقت‌های مسلحانه انجام میدادیم. اسم باندتون چی بود؟ اسم باندمون باند وحشت. و سجاد حاتمی گفتم منو ببر دزدی، به خاطر اینکه اون بیشتر رفته بود، بلد بود دیگه، پیشنهاد دادم بهش که منم ببره با خودش. از آشناهامونن، یکی پسرمون، یکی پسر خالمه، یکی رفیق پسر خواهرمه، یکی هم فامیلای کرمانشاه شهرستانه. دیگه اینا می اومدن خونه من، میگفتن ما رو ببر دزدی. دیگه آوردمشون دزدی معمولی. قبل سرقت شغلت چی بود؟ شغلم نونوایی بود. از نونوایی دیگه افتادم تو سرقت و این. قبل از سرقت کارگر بودم، کارگری ساختمون میکردم. از کی سرقت رو شروع کردی؟ من از سال 93 شروع به سرقت کردم که سرقت‌های عادی بود. چند بار گیر کردم. تمام سرقتام عادی بوده تو این طی چند سال. دفعه آخر که به سرقت مسلحانه شروع کردیم، میرفتیم تو این خونه. 10 روزی بود که سرقت‌های مسلحانه انجام میدادیم. چند تا خونه رو سرقت کردید؟ توی سرقت‌هایی که من شرکت داشتم باشم فکر کنم حدود 10-15 تا بود. 19 عدد خونه سرقت مسلحانه رفتیم. معمولاً طلا و پول و اینا می آوردن. حالا چرا تصمیم گرفتید مسلحانه برید خونه ها؟ مثلا چرا خب خونه رویی نکردید؟ چرا خونه خالی نمی رفتید؟ اصلش این بود، یه خونه خالی رفتیم. ما از سرقت عادی شروع کردیم. سرقتامون همیشه عادی بود. یه دونه از خونه‌ها که رفتیم آدم داخلش بود، به راحتی تسلیم خواسته های ما شدن و سوالشون رو به ما دادن. دیگه از اون شب تصمیم گرفتیم که سرقتامون رو خونه‌هایی بریم که آدم داخلش باشه که راحت تلاشون رو بهمون بده. سرقت مسلحانه دیگه یه چیز همگی بوده، همگی با هم. وارد یه خونه شدیم، چراغاش که خاموش بود. بعد متوجه شدیم توی اون خونه آدم هست که دیگه رفته رفته به این سمت کشیده شدیم. بیشتر سرقتاتون تو کدوم مناطق تهران بود؟ خواهرزادم رانندگی میکرد. من همیشه یه جورایی خسته بودم، تریاک میکشیدم، مصرف داشتم بیرون، خسته بودم، میخوابیدم. یه خروجی رو همیشه تو اتوبان جدید پیدا کرده بود. همیشه میرفت اون خروجی که میخورد به محله سردار جنگل. ماشیناتون چی بود؟ پژو پارس بوده، دنا بوده. برای اینکه ماشیناتون شناسایی نشه چی کار میکردید؟ پلاکا رو با عدد درست میکردیم، با ورقای عدد پلاک درست میکردیم. وقتی می اومدیم وسط اتوبان یه جای خاصی رو پیدا کرده بودیم، اونجا پلاکا رو در می آوردیم. پلاکا رو بین راه عوض میکردیم. قبل از ورود به اون محل پلاک میچسبوندیم. بعد از ورود به اون محل موقع خروج شدن پلاکمون رو در می آوردیم میرفت. سلاحاتون چی بود؟
سلام و کمری بود، کلاشیکوف بود. دست من که کلت بود، دست سجادم مسئله کلت بوده. چقدر واسه اسلحه پول داده بودی؟ اصلا 100 میلیون. با لباس راحت تازه بچه‌ام رو سفره شام رو میز غذاخوری بودن، همینجا نشسته بودن. دیدم پسرم اومدن، من شروع بی جیغ داد شینن کردم. شوکه شدی کلا؟ شوکه شدم. خب گفتم خدای چیزی با تای کلاس زد اینجا، دهنمو محکم گرفتن، همین متکا رو برداشتن گذاشتن روی بله دهنم. رفتار بدی نکرده بودیم، انگار خانواده‌ای که جایی که سرقت می‌کردیم انگار خانواده خودمون بودن اونجا. من اینجا بودم بعدش داشتن بولیزم می‌پوشیدن. بولیز می‌پوشیدی؟ یه دفعه در باز شدش، اومدم تو بولیزم بپوشم، دیدم جیغ‌ولاد میشه، بولیزم در آوردن، یه نفر من پشتم اسلحه اینجوری گرفت اینجا. درسته؟ بعدش همینجوری گرفت ول کردش، بعد بابام ولش کرده، از اونجا ولش کرده، من رفتم اونجا پیش بابام نشستم. چه بابا نشستی؟ شما خونه بودی خانم؟ بله من خونه بودم. چند نفر بودین؟ من، مادر مریضم و پدرم. صدای جیغ و داد اومد، استرس، ترس. مامان من زمینگیره، ترس از اون روز تو وجودش مونده، خجالت نمیکشه. شما خواهر مادر نداری شما ها؟ شرمنده چی؟ به من بگو شرمنده چی؟ شرمنده استرس مامان من یا شرمنده استرس من که به بابا میگم خوابیدنی حفاظو ببند؟ من میترسم. یا شرمنده این که من از بیرون میام به دامادمون زنگ میزنم عباس بیا پای من میخوام ماشین به من از دزد میترسم. خجالت بکشین. جواب نداری بدی؟ توف به تو. من یه لحظه از رفا رو بیر کردم، اومدم تا اینجا بایستدم، دیدم وای دو نفر رو اسلحه به دست دیدم که اصلا یه لحظه احساس کردم قیامت شد. فقط اینجوری خواهش کردم گفتم آقا تو رو خدا مادرم رو سکته مغزی کرده، فقط طرف مادر من نرید. ماجرای دختر بچه‌ای که لکنت زبون گرفته بود و یادته؟ میتونی برام تعریف کنی؟ یه بار که رفتیم سمت محل سرقت وارد یه خونه شدیم که 2 دختر بچه تو اون خونه بود. که وارد خونه شدیم من اسلحه کل دستم بود و یکی از همجرمان اسلحه کلاش دستش بود و خواهرزادم اسلحه کل دستش بود و پسرعموم هم کیف ابزارمون رو که میرفتیم باش سرقت میکردیم دستش بود. که وارد آپارتمان شدیم، وقتی وارد خونه شدن دیدم 2 دختر بچه خونه نشستن که ما رو دیدن یهو بلند شدن. اون بچه ها رو کردم تو حموم، اومدیم بیرون، سوار ماشین شدیم، متواری شدیم، از محل رفتیم بیرون. خانواده هاتون میدونستن که این مدلی سرقت میکنید؟ خانواده هم میدونستن که سرقت میکنم. مگه میشه یکی تو خونه ای سرقت کنه خانوادهش ندونه؟ میدونستن سرقت میکنم ولی نمیدونستن همچین کار وحشتناکی میکنم. همش از سر نداری بوده اومدیم این کار رو کردیم. اگه ندار بودی چجوری 100 میلیون تومان پول اسلحه دادی؟ ندار بودی که مثلا با ماشینای پژو پارس و دنا میرفتید دزدی میکردید؟ چطوری دستگیر شدید؟ فهمیدیم که فیلمامون افتاده تو شبکه‌های مجازی، متوجه شدیم که کارمون دیگه مثلا سرقتامون داره رو میشه، ترسیدیم، متواری شدیم تو شهرستانامون و برگشتیم. بعد از اینکه برگشتیم خونه خودمون دستگیر شدیم. 2 ماه بعد از سرقتامون تو محل زندگیمون دستگیر شدیم. هیچ موقع نشد که پشیمون بشی بگی دیگه ادامه ندم؟ بارها که خواستم رها کنم دور و بریام نمیذاشتن، بچه‌هایی که دورم بودن نمیذاشتن. خیلی تلاش کردم که از این سرقت دست بکشم بیرون ولی نمیذاشتن. خودتو
یه لحظه بذار جای اونایی که میرفتید خونه هاشون دزدی، چه حسی بهت دست میده که اونجوری با اسلحه یهو بیاد تو خونت؟ حس ترس و استرس. من همین حس رو خودم تجربهش کردم. وقتی که اومدن ما رو گرفتن، ترس رو تو چشم خانواده‌ام دیدم، تو چشم بچه‌م دیدم، تو چشم زنم دیدم. خودم همین حس رو داشتم، همین حس رو تجربه کردم. حس خیلی بدیه، حس ناراحت کننده ایه. ما کار خیلی بدی کردیم. خودتو بذار جای اون آدمایی که ازشون دزدی کردی. خودت بودی میبخشیدی؟ اگه خودم جای مال باخته ها باشم تا حد توان نمیتونم ببخشم، چون کار خیلی بدی کردم. خودم رو نمیبخشم.